و با زنان پدرانتان ازدواج مکنید مگر آنکه قبل از نزول این حکم انجام شده باشد، زیرا این کاری زشت و تنفرآور و راه نادرستی است. حرام شده است بر شما مادرانتان و دخترانتان و خواهرانتان و عمه‌هایتان و خاله‌هایتان و دختران برادرهایتان و دختران خواهرانتان و مادرانی که شما را شیر دادند و خواهران رضاعی شما و مادران همسرانتان و دختران همسرانتان که در دامان شما پرورش یافتند، البته از همسرانی که با آنها آمیزش جنسی داشته اید و چنانچه آمیزش جنسی نداشته اید باکی نیست، و نیز زنان پسرانی که از نسل شما هستند و همچنین ازدواج با 2 خواهر همزمان. از این پس همه اینها بر شما حرام است مگر آنکه قبل از نزول این حکم به وقوع پیوسته باشد. بدانید خداوند بسیار آمرزنده و باگذشت است.